در هفته ای که تبلیغات انتخاباتی افغانستان کلید خورد، کشور با روزهای خونباری روبرو بود. آیا انتخابات در افغانستان با وضع امنیتی فعلی قابل برگزاری هست؟ سلام بر شما و خوش آمدید به صفحه دو. درست در روز شروع تبلیغات انتخابات ریاست جمهوری افغانستان، حمله‌ای به دفتر امرالله صالح، معاون محمد اشرف غنی در انتخابات ریاست جمهوری آینده، در یکی از امن‌ترین نقاط کابل زنگ خطری را درباره برگزاری انتخابات در 28 سپتامبر، ششم میزان یا مهر ماه به صدا درآورد. آیا حکومت افغانستان خواهد توانست امنیت انتخابات ریاست جمهوری را برقرار کند؟ کشور بیش از هر زمان دیگری با مشکل امنیتی دست و پنجه نرم می‌کند و بخش بزرگی از خاک آن ناامن است یا در اختیار حکومت نیست. همزمان مذاکرات صلح بین آمریکا و طالبان یک زاویه دیگر به مشکلات این انتخابات اضافه کرده. آیا طالبان زیر بار انتخاباتی می‌روند که برای 5 سال دیگر دولتی روی کار آورد که آنها کلاً با آن در تضادند؟ اینها و بحث‌های مشابه را با حضور 3 مهمان بررسی می‌کنیم. در کابل 2 مهمان داریم: نصرت رحیمی، سخنگوی وزارت امور داخله افغانستان، و یوسف رشید، رئیس بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان، و همچنین اورزلار نعمت، رئیس واحد تحقیقات و ارزیابی افغانستان هم همراه ما هستند. خوش آمد میگم به هر 3 مهمان برنامه. بذارید از شما شروع بکنم. آقای رحیمی، آیا فکر می‌کنید حکومت می‌تونه یک انتخابات برگزار بکنه در شرایط امنیتی فعلی؟ بسیار تشکر. سلام های خدا خدمت شما، خدمت آقای رشید و خانم نعمت تقدیم میکنم. نیروی امنیتی در مسای مشترک با نیروی دفاعی و بخش کشف استخبارات افغانستان از 8 ماه به این طرف به خاطر تامین امنیت بهتر و خوبتر انتخابات ریاست جمهوری روی یک پلان منظم و جامع کار کرده. این پلان بودای مختلف داره. در 3 مرحله این پلان در حالت تطبیق است: یکی پیش از انتخابات، یکی در جریان انتخابات، یکی آن بعد از انتخابات. همزمان که این یک پلان جامع تطبیق میشه، برای خود کاندیدا و نامزدهای ریاست جمهوری ما تدابیر جدی امنیتی خود داریم. برای کارزارهای انتخاباتی تدابیر جدی امنیتی در نظر گرفته شده و در خود روز انتخابات تدابیر جدی امنیتی در نظر گرفته شده. ما بر شما، صرف شما، بر مردم افغانستان، کاندیدا و کمیسیون مستقل انتخابات این اطمینان میتیم به مشکل که لازم است، به مشکل که توقع مردم افغانستان است، به مشکل که توقع کمیسیون است، به مشکل امنیت تامین میشه. آقای رحیمی، 2-3 روز پیش وقتی که حمله به دفتر آقای صالح انجام شد، این در واقع برنامه‌ها و پلان‌های امنیتی برقرار نبود؟ شما میفهمید دشمنان مردم افغانستان به خاطر برهم زدن این پروسه ملی مهم، حساس و تاریخی تلاش‌های خود میکنند و در مقابل نیروی امنیتی بالای دشمن بر فعلا حملات بزرگ و قوی را هم پلان ریزی داره، هم ما از اشما به این طرف روی امی عملیات به گونه جدی کار کرده. بخش های کشف و استخبارات به گونه جدی در این بخش فعالیت های خود داشته و اطمینان میتیم بدون شک دشمن ها تلاش های خود داره، منتها از هر 10 حمله که دشمن طرح میکنه، 9 توسط کشف استخبارات و بخش های عملیاتی ما و بخش های اپراتیفی او محو میشه و مهار میشه. آقای رشید، نهاد شما در ماه سال خواسته بود که انتخابات برگزار نشه. گفته بودید نگرانی های امنیتی جدی هست. آیا هنوز این نگرانی ها رو دارید؟ آیا فکر میکنید الان دو حکومت افغانستان میتونه انتخابات رو برگزار بکنه یا نه؟ تشکر میکنم. عرض سلام خدمت شما، رحیمی صاحب، خانم اورزلا و بینندگان محترم تلویزیون. بدون شک رفتن به طرف انتخابات یک نیاز است و به خاطر تامین ثبات، مشروعیت نظام و این که مردم افغانستان به اساس قانون اساسی هم حق و اراده خود تمثیل بکنن، ما بدون بگذار انتخابات دیگر راه چاره نداریم. در اون زمان که خواسته بودیم، یعنی بیشتر مسئله ما بود که ما آمادگی کافی رو باید بر انتخابات بگیریم. اما این که جنجال های سیاسی در کشور روز به روز میتونه که صدمه بزرگ رو برای روند مردم سالاری
وارد بکنه. ما باید به طرف انتخابات بریم. امنیت یک مسئله جدی است. کشور هنوز متاسفانه که در حالت جنگ است. ما میبینیم که در ولایت‌های مختلف نیروهای امنیتی ما مصروف تامین امنیت و بالاخره پیشبرد مسئله جنگ هستند. ای کاش که ما میتونستیم پیش از انتخابات به یک صلح دائمی و پابرجا با طالبان دست پیدا میکردیم تا اینکه واقعا پروسه انتخابات در یک فضای امن برگزار میشد. اما حال که این صحبت ها هنوز به یک نتیجه نرسیده، دولت افغانستان ماموریت به دوش داره که باید انتخابات رو برگزار بکنه و نمیتونه که به تعویق برده. در این حال مردم همین انتظار داره که باید سرنوشت نظام آینده به اساس انتخابات معلوم شود. اما این بس واقعا برای سکتور امنیتی ما بسیار پرچالش خواهد بود، چرا که انتخابات یک هدف است برای مخالفین. اون روز اول کمپاین آغاز کردن و با حمله به یکی از دفاتر کمپاین یا بالاخره دفتر کاری جناب امرالله صالح و شاید چنین حملات دیگه هم واقع شود. امنیت کاندیدا یک بحث است، امنیت رای دهنده بحث دیگه است، امنیت تاسیسات مربوط به انتخابات است، کارمندان انتخابات است، ناظرین و ژورنالیست‌ها که در سفر میکنن، این همه برای سکتور امنیتی واقعا یک چالش کلان و در این حال یک ماموریت بسیار بزرگ و گسترده است. که خانم نعمت، با همه اینهایی که آقای رشید برشمردن، شما چقدر خوشبین هستید به برگزاری انتخابات؟ فکر میکنید اصلا ممکن هست؟ با سلام به بیننده ها و شنونده های برنامه شما و مهمانای گرامی، به نظر من موضوع مشکلات امنیتی، مشکلات جدی امنیتی در پروسه انتخابات یک موضوع جدید نیست. ما شاهد حوادث بسیار خونین و نگران کننده امنیتی در جریان انتخابات های گذشته هم بودیم. شخصا تفاوت بسیار چشمگیر بین ازی جریان انتخابات فعلی و انتخابات های گذشته نمیبینیم. خانم نعمت، واقعا اینطوره؟ برای اینکه بسیاری میگن که وضعیت امنیتی افغانستان، بسیار صاحب نظرها میگن، کشورهای خارجی چنین نظری دارن، خود حکومت افغانستان هم گاهی میپذیره که وضعیت امنیتی در افغانستان بسیار چالش برانگیز شده در یکی دو سال اخیر. بخش عمده ای از کشور در اختیار حکومت نیست که بخواد امنیت انتخابات رو برگزار بکنه. به نظر شما وضعیت فرق نکرده با گذشته؟ خب از اگر مشخصا خشونت های جریان دور انتخابات رو ببینیم، به نظر ما وضعیت فرق نکرده. ما در انتخابات های گذشته هم اسسینیشن ها یا قتل های سیاسی را داشتیم، حمله بر مراکز تأسیسات انتخاباتی را داشتیم، حمله بر دفاتر انتخاباتی و دفاتر کسایی که کمپاین میکنن و یا اشخاص داشتیم. این گپا یعنی گپ جدید نیست و متاسفانه اگر ما می انتخابات آخر پارلمانی را هم ببینیم، اما هم حوادث بسیار بیشمار داشت. وضعیت کلی امنیتی دقیق است که بدتر شده، تشدید حملات، تشدید تهدیدهای امنیتی برای کلگی مردم افغانستان زیادتر هست. ولی از جانب دیگه ما یک قطع هم باید بپذیریم که انتخابات یگانه راه مشروعیت بخشیدن به یک نظام حاکم در افغانستان است و اکثریت مردم با وصف مشکلات امنیتی روز انتخابات و جریان مبارزات انتخاباتی اشتراک میکنن. اتو نیست که تنها امو کاندیدا خودشان باشن و مردم که از اینا حمایت میکنن وجود ندارن. اگر به هر شرط که از همه گیشان میفهمن که نمی یک مرگ است، ولی میپذیرن. دلیل از این که میپذیرن اساسا نمی است که مردم افغانستان به اصل دموکراسی معتقد هستن و میخواین که یک پروسه به اصطلاح انتقال قدرت یک پروسه نسبتا دموکراتیک باشه. حالا ما میفهمیم که فساد وجود داره در الکشن یا در انتخابات، ما میفهمیم که مشکلات امنیتی وجود داره و خواهد داشت و ما این را هم میفهمیم که او کسایی که عوامل اصلی یا عاملین اصلی حوادث امنیتی هستند، ما کی هستند و چرا نمیخواهند که جریانات موفقانه باشه. بس کنترل دولت که میگین، خب نفوذ یا حضور دولت، ادارات دولتی و ادارات ضد دولت در افغانستان یک بحث هست که نیاز به یک مقدار دقت بیشتر داره. به خاطر از اینکه موضوع از کنترل حکومت خارج بودن اگر بگیریم، اما خود کابل هم چندان بسیار در کنترل حکومت نیست. اگر باشه پس چرا ما حوادث انتحاری رو داشته باشیم؟ وقتی بحث حضور حکومت یا نیروهای دولتی رو در کل ببینیم و نیروهای ضد دولتی رو، باز حضورشان در جاهای مختلف میتونه فیصدیش متفاوت باشه، ولی به هر حال حوادث امنیتی نگران کننده هست، دیگه کل جای شک نیست. و امور رقمی که آقای رحیمی فرمودن، ما توقع داریم که دولت افغانستان مسئولیت خود در قبال شهروندهای خود
بسیار به دقت متوجه باشند و در همکاری با استخبارات و نیروهای نظامی. مسئله شاید اینقدر که زمان برگزاری این انتخابات هست، نفس برگزاری انتخابات نیست. بسیاری میگن که در شرایطی که طالبان و آمریکا در حال گفتگو هستند، طالبان ممکن هست که شروطی بگذارن که اصلا حکومت آینده رو بخوان تغییرات عمده درش ایجاد بکنن، چنین برگزاری چنین انتخاباتی شاید معقول نباشه. نظر شما چیه؟ خب ببینین، طالبان خو امو به اصطلاح نراتیو یا امو جریان سیاسی که خودشان از اون نمایندگی کنن به مو هدف پیش میرن. ولی موضوع انتخابات یک چیز بالاتر از تعیین حکومت ها و ای که کی زعامت قدرت به دست بگیره است. موضوع پروسه انتخابات یک پروسه ملی است و این پروسه ملی بالاتر از حکومت هایی است که تشکیل میشه. چی حکومت توسط از انتخابات تشکیل شوه و بعد از یک مدت مثلا در جریان پروسه آتش بس در جریان امو ترانزیشن یا مرحله گذار پس دوباره به نتیجه برسن که خوب ما میخواییم که یک برنامه اون مسئله متفاوت است. ولی تا مقطعی که ما به یک آتش بس عمومی برسیم، تا مقطعی که ما به مرحله گذار برسیم، حالا فعلا ما در مرحله گذار نیستیم، حالا در مرحله مسابقه بین قتل و کشتار مردم هستیم. از هر دو جانب متاسفانه، هم از جانب دولت، هم از جانب حکومت افغان ضد دولت، نیروهای طالبان و امثالشان، مردم افغانستان روزمره قصابی میشن. متوجه شدم. اگر طالبان علاقمند ازی باشن اگر طالبان علاقمند ازی باشن که واقعا پروسه صلح سرعت ببخشن و این تعهد بر مردم بکنن که قطع خونریزی بلافاصله از امی روز که صحبت میشه، از امی روز قطع خونریزی جاری میشه و دیگه از طرف از اونا جنگ نیست، حکومت هم امیر بپذیره و اینا بشینن روی یک طرح برای مرحله گذار کار بکنن، باز ممکن آدم برسه به این نتیجه که خوب میشه که انتخابات به تعویق انداخته شود. ولی اگه به تعویق هم انداخته شود، امروز ما در اون شرایط نیستیم، به خاطر که از هر دو طرف ماشین جنگ به اصطلاح فعال است. بله. آقای رشید، شما برای برگزاری انتخابات سالم سالهاست که فعالیت میکنید. در انتخابات گذشته، انتخابات پارلمانی، موارد متعددی گزارش شد از اینکه انتخابات سالم نبوده، انتخابات به نوعی درش دخل و تصرف شده در نتایج. ماها طول کشید تا بالاخره بتونیم نتایج رو ببینیم. آیا فکر میکنید الان دولت افغانستان، حکومت افغانستان آماده برگزاری انتخابات سالم هست؟ خب ما تدابیر و اقداماتی که از جانب کمیسیون مسابقات انتخابات برای تاریخ 6 میزان تدارک میشه و زیر نظر داریم. فعلا بحث مربوط به فهرست رای دهندگان است که ما توقع داریم که مسئول مسئول انتخابات با یک بینش دقیق و تکنیکی بتانن این مبحث نهایی بسازن و در مورد ارقام رای دهندگان برای مردم حسابده باشن و این را نهایتا با تمام دلایل تکنیکی ثابت بسازن که ما یک ارقام درست و شفاف را در عرصه انتخابات از رای دهندگان داریم. گرچه ما شاید از این هستیم که متاسفانه در گذشته، خصوصا ثبت نامی که سال گذشته صورت گرفت، بعضی از مشکلات و ناهنجاری های در این عرصه دیده شده که نمیشه از او انکار بکنیم و چشم پوشی بکنیم. ولی باز هم انتظار داریم که مسئول مسئول انتخابات در همکاری با اداره احصایه و معلومات با این مشکلات فائق بیاند. بحث دوم ارتباط میگیره بر نوع استفاده بایومتریک که در انتخابات گذشته یکی از مسببات مشکلات و ناهنجاری ها بود. امیدوار هستیم که این بار از این دستگاه ها به شکل درستش استفاده صورت بگیره و همو مسئله نرم افزار که در داخل دستگاه وصل میشه چیزی باشه که بتانه از تکرار رای جلوگیری بکنه و همزمان افرادی که تلاش میکنن چند بار رای بدن اونها را شناسایی بکنه. مسئله سوم که ارتباط میگیره به خود جمهوری معلومات و ارقام از مراکز و محلات رای دهی است که او بسیار مهم است که تا از دخل و تصرف افراد در امان باشه. و خب اینها امیدهایی هست که شما دارید. آقای رشید، چقدر واقعا فکر میکنید که حکومت داره قدم برمیداره به سمت اینکه این کارها رو انجام بده؟ آیا شما تغییری در رویه حکومت برای برگزاری انتخابات از پارسال تا امسال میبینید؟ در عرصه که ما پیشتر یادآور شدم، هنوز تصامیم نهایی اتخاذ نشده. یعنی که مثل مسئله انتخابات صرف تا حال نتانسته که فهرست نهایی را تکمیل بکنه و او را تصویب بکنه که در روزهای آینده انتظار داریم که اونها این کار انجام بدن، چون هنوز اقدامشان صورت نگرفته و ما هم زیاد طرفدار از این نیستیم که به خاطر یک سرعت اینها یک کار نادرست انجام بدن. اگر
یک هفته دو هفته بیشتر تاخیر میکشه یا طول میکشه، نهایتا ما انتظار یک کار درست داریم. و در قسمت دستگاه بایومتریک هنوزم تدارکاتشان تکمیل شده، ولی دستگاه ها مکمل به افغانستان انتقال نشده. سافت ویر زیر کار است که هنوز نهایی نشده، ولی تشویش ها و نگرانی ها و کمیسیون مستقل انتخابات آدرس داده شد که اونها برای ما وعده دادن که ایره عملی میکنن. و مسئله سوم این که معلومات روز انتخابات جمهوری میشه، اینها روی امی سافت ویر و نوع توانایی که از لحاظ تکنیکی باید در دستگاه ایجاد شو، اینها هنوز مصروف هستن. امیدوار هستم که دیگر ده اینها دستاوردهای خوبی داشته باشن. آقای رحیمی، این دستگاه بایومتریک از اون بحث است که در دور قبلی انتخابات خیلی امید بسته بودند همه بهش که این بتونه راهکاری باشه برای جلوگیری از فساد در انتخابات، جلوگیری از دوباره رأی دادن بعضی افراد اینها، ولی خب خیلی جاها مشکل برخورد، کار نمی کرد، مشکل اینترنت داشت و از چیزهای دیگه. الان این مشکلات برطرف شده؟ بخیر باشین، این بحث مربوط ما نمیشه. فکر کنم این بحث مربوط کمیسیون مستقل انتخابات میشه. یعنی وزارت داخله هیچ نظارتی روی اینجور دستگاه ها و اینکه چطور این انتخابات برگزار بشه از این نظر نخواهد داشت؟ خب وزارت امور داخله در مسئله مشترک با نیروهای دفاعی و بخش کشف استخبارات در پلوی یکی که تامین امنیت یک پروسه ملی مهم اساس و تاریخی را میکنه، نظارت قوی بالای این پروسه را هم داره از نگاه یکی تخلفات صورت نگیره، فساد صورت نگیره، موارد دیگه صورت نگیره، تقلب صورت نگیره. در اون موارد ما تیمای نظارتی منظم را برای تمام مراکز رای دهی، برای تمام محلات رای دهی، هم در مرکز و هم در ولایات اینا تنظیم شده، توظیف شده، هم از آقایان، هم از خانم ها. حتی ما در لباس های کشف استخبارات افراد را توظیف ساختیم که این پروسه باید به مشکلی که توقع مردم افغانستان است، به مشکلی که توقع نهادهای ملی داخلی افغانستان و بین المللی است و به مشکلی که توقع کمیسیون های انتخاباتی است، به مشکل باید شفاف باشه. و ما در راستای این موضوع به گونه جدی تدابیر خود داریم. بسیاری از کسانی که الان در انتخابات شرکت کردند به عنوان کاندیدا هم به نظر میاد که به این روند خیلی اعتمادی ندارند. خیلی از اونها صحبت کردن که ممکن هست اگر شرایط به همین شکل پیش بره، اگر که نتونه در واقع حکومت افغانستان تأمین بکنه برگزاری یک انتخابات سالم و دقیق رو، اونها اصلا از انتخابات کنار میکشند. پاسخ شما به اونها چی است؟ شما چه اطمینانی به اونها میدید؟ یکی روزهای عادی است به خاطر تدابیر امنیتی برای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان، یکی روزهای خاص است به خاطر تدابیر امنیتی برای نیروهای امنیتی. یعنی در روزهای خاص ما راحت تر میتونیم که تدابیر جدی امنیتی داشته باشیم، به خاطر که دوج احضارات درجه یک هم اعلان میشه هم تطبیق میشه. شما ببینین در سال گذشته که ما انتخابات پارلمانی داشتیم، دوج از طرف دشمنان مردم افغانستان 1852 تهدید موجود بود. نیروهای امنیتی در مسئله مشترک با نیروهای دفاعی و کشف استخبارات افغانستان تانستن که از 1743 تهدید جلوگیری کنه. اطمینان ما برای شما، سرک شما مردم افغانستان، بر تمام کاندیدا و کسایی که اشتراک میکنند این پروسه تاریخی اینمی است که نیروهای امنیتی، دفاعی، کشف استخبارات، نیروهای عملیاتی ما، نیروهای اپراتیفی ما، حتی هوایی افغانستان از تمام امکانات دست داشته بخاطر تامین امنیت هرچی بهتر و خوبتر یه پروسه تلاش میکنه. مختصا ما 72,000 نیروی امنیتی را بخاطر این پروسه ملی حساس و تاریخی توظیف ساختیم. 40,000 نیروی دیگه که ریزرو است، اونا هم در حالت آماده باش قرار خواهد داشت. آقای رشید، اصلاحات کمیسیون های انتخاباتی از وعده های آقای غنی بود. به نظر شما یا اعمال شده؟ چون به نظر میاد که وزارت داخله خیلی اصرار داره که اینها رو از هم جدا و منفک نگه داره، اینکه چی مسئولیتش با کی هست و مسئولیت کارهایی که کمیسیون انتخابات باید برگزار در واقع انجام بده رو نمیخوان به هیچ عنوان اونها قبول بکنه. در عرصه اصلاحات بخش از کارها اجرا شد که ما نمیشه از چشم پوشی بکنیم. تغییرات در خود کمیسیون انتخاباتی از لحاظ افراد و کادر رهبری، در قسمت بعضی تصامیمی که در رابطه با استفاده تکنولوژی صورت گرفت، مسئله تعدیلات که در قانون انتخابات به وجود آمد، اما بعد بختانه در اواخر ما شاید بعضی از عقب نشینی های کمیسیون مستقل انتخابات بودیم که
بنابر عدم همکاری جامعه جهانی یا عدم تمایلشان به خاطر راه اندازی یک بستر خوبه به خاطر استفاده مؤثر تکنولوژی و خصوصا ثبت نامی که باید صورت میگرفت بر اساس دستگاه بایومتریک، اینیا باعث شدن که ما یک اصلاحات پرمفهوم و در عین حال چشمگیری نداشته باشیم. ای کاش که مثل مستقل انتخابات میتونست که ثبت نام بر اساس بایومتریک انجام میداد که ما واقعا تشخیص افراد از لحاظ کامپیوتری می داشتیم، این می دانست که براتک کمک بکنه تا چالش های سیاسی انتخابات پایین بیاید. اما این که جامعه جهانی چرا حمایت نکرد و در عین حال حکومت افغانستان می ظرفیت توانایی از لحاظ مالی نداشت، بنان این عقب نشینی باعث شد که ما یک اصلاحات تکنیکی را در عرصه نداشته باشیم. اما در مورد دیگه است که کار صورت گرفته شاید باز نتیجه بخش نباشد قسمی که ما توقع داریم، چرا که ما بیشتر مشکل در محیط داریم، در ساحت داریم و در پولی اصلاحات مشکل کلانه که در کشور وجود داره، مسئله زورمنداز، مسئله مال فشار است، مسئله ضعف اقتصادی مردم هستن که متاسفانه از این استفاده میشه توسط بعضی از کاندیدا که نهایتا باعث میشه که ما یک انتخابات شفاف و آزاد و عادلانه قسمی که به اساس پرنسیپ های جهانی و پذیرفته میشه نداشته باشیم. خب بذارید من یه سوال کوتاه از آقای رحیمی باز بپرسم، بعد از خانم نعمت هم همین رو میپرسم. آقای رحیمی، بسیاری منتقدان آقای غنی میگن که او اصرار داره این انتخابات رو در شرایطی که مملکت آماده نیست برای انتخابات برگزار بکنه، به این دلیل که فکر میکنه برنده این انتخابات در این صورت خود او هست. شما فکر میکنید آیا این ارزیابی دقیقی هست؟ آیا شما فکر میکنید که آقای غنی و تیم آقای غنی با این حساب دارن وارد این انتخابات میشن؟ خب چیزی که برای ما عیان است، از طرف رهبری حکومت افغانستان، هم از طرف رئیس حزب جمهور جمهوری اسلامی افغانستان، هم از طرف رئیس حزب اجرایی جمهوری اسلامی افغانستان، بر تمام بخش های مربوطی ما، هم به بخش وزارت داخله، هم برای وزارت دفاع ملی افغانستان و هم برای ریاست عمومی امنیت ملی افغانستان اعلان شده و ادعات جدی و سریع شنمی است که هیچ منصوب پلیس، هیچ منصوب اردو و هیچ منصوب کشف استخبارات افغانستان نمیتونه که در این پروسه ملی مهم حساس و تاریخی مداخله کنه. در اون صورتی که مداخله میشه، او کسا باید شناسایی شوه و پنجه قانون سپرده شوه. تیمای نظارتی ما که عملا از این پروسه نظارت میکنه و بخش کشف استخبارات ماست، دقیقا بر اونا افهام شده که در این بخش به گونه جدی برخورد داشته باشد تا ما بتانیم یک انتخابات شفاف داشته باشیم به شکلی که توقع مردم افغانستان است. خانم نعمت، نظر شما چیه؟ میگم این انتقادی است که منتقدان آقای غنی به او میکنن، میگن او میدونه برنده انتخاباتی هست که به این شکل برگزار بشه در حالی که شرایط آماده نیست، برای همین او اصرار داره که این انتخابات رو برگزار بکنه. آقای رحیمی میگن قرار هست که هیچ کدوم از کسانی که در دولت کار میکنن در این انتخابات دخالتی نداشته باشن. شما میپذیرید این حرفا رو؟ خب اولا باید یادآور شویم که شرایط عمومی بر انتخابات از سال 2002 به این طرف، ببخشید 2003 یا 2004 به این طرف، بعد از تدوین قانون اساسی، یعنی از آبان زمانی که ما تصمیم گرفتیم که به انتخابات بریم، شرایط عمومی بر انتخابات آماده نبود. اما رقم میخوایم بگویم که امی الان او شرایط ایداله که ما نیازمندش هستیم که وجود داشته باشه نیست، به خاطر که اسلحه در افغانستان جمع‌آوری نشده بود، قدرت ها و نیروهای زورگو وجود داشتن که از طریق اعمال فشار مردم مجبور می ساختن که مثلا رای بدن. این پدیده یک پدیده است که در تمام انتخابات های چند دور گذشته که در افغانستان بعد از تدوین قانون اساسی در 2004 ما داشتیم، در همه گیزی ما شاهد بودیم. یعنی بیعدالتی در پروسه انتخابات در افغانستان یک حقیقت است. ولی ما اساسا به این میریم که شرایط مساعد نیست. ولی الترناتیو بر انتخابات چی هست؟ آیا به سیستم پادشاهی ما بریم؟ آیا به سیستم امارت ما بریم؟ تجارب همه دیش ما داشتیم. آیا به سیستم های حزبی و گروهی و تنظیمی بریم که قدرت به حساب تقسیم باشه و نوبتکان باشه که امسال این دوره را جمعیت ببره و در دوره دیگر حزب ببره و دوره دیگر احزاب دیگر، اونا هم خواهیم دانه خواهد دادن. به خاطر از اینکه آلترناتیو هایی که در مقابل پروسه انتخابات وجود داره همگیش با خون و پوست و استخوان خود مردم افغانستان اونا را تجربه کرده و همه گیش تجارب ناکام و دردآور و خونین بار بوده، به اون خاطر امی تجربه انتخابات یک تجربه نسبتاً بهتر است.
کمبودهای خود داره، مشکلات خود داره، چالش های بسیار جدی فرارای همگی ما وجود داره، از مسئله تهدید امنیتی رای دهندگان گرفته تا کمپاینرها، تا تاسیسات، تا مردم عام، مردم عام که حتی نمیخواین در پروسه انتخابات شرکت کنند، برای اونها هم امروز تهدید امنیتی وجود داره. بله. ای که از امکانات دولتی استفاده نشه، این یک وظیفه اخلاقی هر کارمند دولت هست. وقتی کس خود کارمند دولت افغانستان میگیره، این یک وظیفه اخلاقیش میشه که اینمی به اصطلاح مثل یک بازی وارث، یک گیم وارث، و این گیم یکی از قوانینش اینمی است، یا اینمی بازی یکی از قوانینش اینمی است که باید عدالت و تعادل مراعات شود. بله. این وظیفه اخلاقی خود اگر هر کارمند دولتی چی بالا رتبه باشه چی پایین رتبه، اگر مراعات نکنه باید به پنجه قانون سپرده شود. بسیار متشکرم. توقع مردم افغانستان همی است که باید نیروهای دولتی باید مداخله نکنن. این مسئله یک رقابت هست و این رقابت تا حد عموم باید که شفاف و پاک باشه. خیلی متشکرم از شما خانم نعمت، آقای رشید و آقای رحیمی، ممنونم که در این بحث ما شرکت کردید و ممنونم از شما که با صفحه دو همراه ما بودید. برنامه برای یک هفته روی وبسایت ما در دسترس شماست، bbcpersian.com/صفحه 2. برنامه رو میتونید روی کانال یوتیوب هم مجددا ببینید، همینطور میتونید پادکست برنامه رو بشنوید. شب و روزتون خوش.